اقبالخواجه تیمورخواجاєв خواننده صنف 11 مؤسسه تعلیمی غیردولتی گلچین معرفت است. این جوانی 17 ساله را در مؤسسه و تا حتی بیرون از جمهوری همچون برنامه‌سازی جوان میشناسند. و میگوید که سال 2019 به ساختن اولین قسم برنامه موبیلی با نام دانو شروع کرده بود. مقصد برنامه مذکور این آموزانیدن علم‌های دقیق و زبان‌های روسی و انگلیسی به نو رسان میباشد. بنا به گفته اقبالخواجه هرچند تا پورا کارکرد شدن برنامه بسیار مشکلی پیش آمد، اما در آخر وی موفق شد. برنامه موبیلی دانو در پلی مارکت گذاشته شده است. تا امروز این برنامه را بیش از 700 نفر بارگیری نمودند. من کوشش کردم که چطور تونم که در برنامه موبیلی شبخوار شود. برای من در این برنامه تکنولوژی دپولن ریالیتی را اعلام نمودیم که توانست آموزش را با همین برنامه شبخوارتر گرداند. استفاده برنامه میتواند کامپلکس مخصوص را دسترس می‌نماید و کامپلکس فیزیکی است و بعد از پلی مارکت برنامه مخصوصی موبیلی را دسترس می‌نماید. دانو برنامه مخصوص است با باید همین استفاده می‌برد. قهرمان گزارش ما اقبالخواجه تیمورخواجاєв میگوید که برنامه موبیلی دانو یکی از برنامه‌های موفق او میباشد، زیرا با وجود استفاده برنده زیاد داشتنش با این برنامه در آزمون جمهوری علم فروغ معرفت سزاوار جای اول گردید. همچنین برنامه موبیلی دانو در آزمون سازمان ملل متحد معرفی شده مقام اول را کسب نمود. این برنامه‌ساز جوان میگوید که دانو اینچنین دارای شهادتنامه مؤلفی مؤسسه پتنت کنی وزارت رشد اقتصاد میباشد. برنامه مذکور یکی از استارتاپ‌های اولین من میباشد و با همین استارتاپ یعنی دانو در کنفرانسی بین‌المللی در شهر مینسک برگزار کرده بود اشتراک کرده بودم. در آنجا استارتاپ‌ها از تمام جهان، از ایالات متحده آمریکا، از گرمانیا، از روسیه و از چند کشورهای جهان اشتراک نموده بودند. آموزگار فنی تکنولوژی اطلاعاتی مؤسسه تعلیمی غیردولتی گلچین معرفت خورشید غفوروف میگوید که اقبالخواجه یکی از طلبه‌های فعال او میباشد. رفتار و گفتار و خصلتش نیز از دیگر همسالانش به کلی فرق میکند، زیرا یک لحظه وقت خود را بیهوده صرف نمیکند و دائما در جستجوی دانش است. محض این خصلت و رفتارش بود که با وجود سن و سال جوان داشتنش برنامه‌سازی موفق گردید. امروز در مکتب همسالانشان میشناسند او را همچون یک برنامه‌سازی ماهر و او را احترام میکنیم و اینچنین در محفل‌های کامپیوتری او را دعوت نموده از او طالب علمان عبرت میگیرند و یک دانش را به خود میگیرند. اقبالخواجه میگوید که برنامه‌سازی منفعت‌های خوب دارد، زیرا برای سرقل دادن دانش و مهارت در ساحه تکنولوژی اطلاعاتی و بلند برداشتن منطق اینچنین انکشاف ذهنی شخصی برنامه‌ساز مساعدت میکند. برای ساختن یک برنامه باشد وابسته از جمع آوردن معلومات‌های ضروری از یک ماه تا یک سال وقت صرف می‌شود. میگوید این برنامه‌سازی جوان یکی از برنامه‌های دیگری ساخته او قانونی معارف نام دارد. برنامه مذکور امروز بیش از 7000 کارمندان ساحه معارف همچون راهنما استفاده میبرند. اقبالخواجه حالا با وجود خواننده مکتب بودنش از حساب برنامه‌سازی فایده نیز به دست میآورد و خود را از جهت اقتصادی پورا تامین میکند. یعنی در برنامه رکلامی مخصوص موجود است. در برنامه قانونی معارف مثال گوییم رکلام موجود است. وقتی که استفاده برنده به این برنامه می‌دارد با اون هر گونه رکلام می‌برد. از این رکلام ما می‌توانیم همین چیزا رو منیزیت کنیم، یعنی برنامه را از سبب آنکه در این زمان برنامه‌ها اکتیو هستند، یعنی رکلام بانر در آن وارد میشه تا حاضر به مبلغ نمیاد از رکلامه. هم توش اگر گیریم از هر یک رکلام بانری که کلیک میکند استفاده برنده یک سنت تا 10 سانتی تا 5 سنت 7 سانتی در تاجیکستان اگر رکلام بانر کلیک کند. در آمریکا باشد اگر یک بار رکلام بانر کلیک کند برای استفاده برنده از 50 سنت تا $5 میتواند برای هر کلیک کردن. این وابسته از رژیم. در آمریکا دیگر نرخ، در تاجیکستان دیگر نرخ، در روسیه دیگر نرخ. قهرمان گزارش ما اقبالخواجه تیمورخواجاєв امروز در پلی مارکت در عموم نزدیک 10 برنامه خود را دارد و نیت دارد که در آینده یک برنامه دیگری موفق سازد تا در رشد ساحه تکنولوژی کشور سهمگذار باشد و معرفی کننده این برنامه‌سازی جوان در جهان باشد.